خب پس مطالعه هدفمند بر مبنای تارگت که گفتیم کسی بخواد تو این امتحان نمره قبولی بیاره با 160 تا 180 تا سوال از 250 تا رو جواب بده. یعنی این اپتیمومه طبق سنوات گذشته که کسایی که قبول شدن از 160 تا 180 رو درست داشتن بعد از کسر نمره منفی، که این رو هم حتما با چی در نظر بگیرید. حالا یه اپلیکیشنی رو بخش آیتی همکارا زحمت کشیدن خیلی با تلاش شبانه روزی که یه اپلیکیشنی به نام مطالعه هدفمند. این اپلیکیشن به شما کمک میکنه که حالا شما میرید تو آزمون ورودی رزیدنتی، حالا بر بورد تخصصی هم کسایی که داوطلب پارسه بودن دسترسی دارن، همکاری که آزمون ملی دارن میتونن. شما میرید تو آزمون ورودی رزیدنتی، تو آزمون ورودی رزیدنتی رشته مورد علاقت رو انتخاب میکنی، چون گفتیم مطالعه هدفم مبتدی بر رشته است، من باید بدونم چه رشته ای رو میخوام. حالا یه رشته اگه نبود یه نفر رشته دومی هم به عنوان آلترناتیو چی داشته باشه. تو مطالعه هدفمند شما میتونی بری تارگت تو ثبت بکنی، نمودارا به شما نشون میدن چقدر خوندی. معادل سازی یعنی که شما نگاه کنی ببینی که با اگر من الان ارتودنسی میخواستم دیگه، حالا نظرم عوض شده رو جراحی، اگه من بیام خونده هامو ببرم تو جراحی چقدر میشه خونده، چه نمره ای به دستم میاد، اینم به شما امکان رو میده. بعد آزمون های جامعه رو شما توش داری، آزمون های دقیقا تفکیکی رو هم توش داری. خب حالا من از همکارم خواهش میکنم اینم بنویسن. نمره سایر رقبارم داری، یعنی چی؟ یعنی تو هر مقطعی، یعنی الان مهر ماهه، من توی ارتودنسی میفهمم کسای دیگه که توی ارتودنسی چند تا فصل خوندن، تارگتشون رو چنده، اگه من 78 ام اونا رو چنده، خب چند نفر جلوترم چند فقط. این میشه فقط یه رقابت سالم، اینکه با هم بشیم صحبت کنیم بگیم تو چقدر خوندی من چقدر خوندم، رویمون ضعیف بشه حالمون گرفته بشه، این اصلا مناسب نیست. ولی اینکه بدونیم بقیه رقبا الان کجای مسیرن، یعنی یه رقابت هدفمند، اونا اینجان تا این مقطع، منم دارم تلاش میکنم که بهشون برسم. بعد خدمت شما شد که به شما داره میگه تو هر مقطعی شما بعد نوشتین برای ارتودنسی شما چند تا جواب بدید، برای ارتودنسی 200 تا 210 تا جواب بدید، 250 تا برای اندو، 170 تا 180 تا جواب بدید. اون که من گفتم 160 تا 180 تا برای دقیقاً یه حالت اپتیموم گفتم، حالا رشته هر چی خواستر میشه تارگتش هم چی میشه بالاتر میشه. شما همین میخواید برید نگاه کنید ببینید چه نمره‌ای باید کسب بکنید، اینه که شما 200 تا 210 تا رو جواب بدید. ببینید ما سه تا آیتم داریم در ارزیابی نمره. یک، تعداد درست پس از کسر نمره منفی که گفتیم باید متوسط 160 تا 180 باشه. دو، درصد هر درصد که درصد فرمولش اینجوریه، تعداد درست منهای غلط، تعداد درست ضرب در 3 منهای غلط کل سوالات ضرب در 3. اینم یه آیتمه. یه دونه هم داریم نمره تراز. اونی که تو امتحان سنجیده میشه نمره تراز شماست، که نمره تراز رو من تو کتاب مشاور من توضیح دادم چه فاکتورهای روش تعیین کننده است. درصد اصلا چیز خوبی نیست، یعنی اصلا رو درصد نمیتونیم حساب کنیم. چرا؟ به خاطر اینکه شما تو نمره تراز میان میگن میانگین درصد مثلا افراد در درس اندو، مثلا در درس اندو میانگین درصدا بوده 80%. تو هم بعد میان نگاه میکنم میگن میانگین درصد افراد، یعنی داوطلبان در درس پاتو بوده 35%. پس الان اگه من درصد من بر خودم درصد حساب کردم، تو اندو زدم 75%، تو پاتو زدم 40%، من نمیتونم بگم وضع من تو پاتو بده تو اندو خوبه. دقیقا ملکس، یعنی شما اگه پاتو رو 40% زدی وضع تو پاتو چون میانگین بالاتری تو پاتو، پس تو پاتو وضعت خوبه، تو اندو نه، اتفاقا میبینی رتبه‌ای که تو اندو کسب کردی کمتر میشه، یعنی تو پاتو رتبه چی بهتری کسب میکنی. خب پس این درصد اصلا ملاک خوبی نیست. درست ترینش نمره تراز. نمره تراز روی که چیزای دیگه که تعیین میکنه اینه که حالا درسته من با میانگین اینجوری فرق دارم، یه پارامتر دیگه که توی تراز تاثیر داره سوال سخت یا آسونه.
ببینید سوالی رو که همه جواب دادن رو نمره تراز خیلی تاثیرش کمتره. تو سوالی که من جواب دادم بقیه جواب ندادن، این میشه تاثیر سیگنیفیکانت بر من تو نمره ترازم. به خاطر همین اگه کسی سوال آسون رو جواب نده خیلی تو تراز عقب میفته، چون همه جواب دادن ها، پس سوال آسونا رو حتما باید جواب بدیم. حالا به خاطر این وقتی داریم الان با هم سوال میکنیم، چون نمره تراز سخت حساب کردنش، ما میگم شما فقط حواست باشه درستایی رو که میتونی جواب بدی رو لحاظ کن داشته باشی. شاید یه مبحثی رو که شما خوندی، منم خوندم، همه خوندیم، سوالش اینقدر سخت باشه هیچ کی جواب نده و بالعکس. خب پس معنیم شما طی دوره که داری درس میخونی ببین چند تا مبحث و موضوع رو بلدی که میشه تارگت. تارگت یعنی تعداد فصل‌ها و مباحثی رو که شما میتونی جواب بدی و بلدی جواب بدی. بلدی هم گفتیم یعنی چی؟ یعنی حفظی که جواب بدی. ولی نمره تراز اصل کاریه که حالا این جلوتر من بازم در موردش صحبت میکنم، این جلساتی در مورد نمره تراز میذاریم. فعلا باش کارش، ولی به درصد اصلا هیچ کاری نداشته باشی. پس چند تا نکته یاد گرفتیم، فهمیدیم سوالای آسون رو که همه جواب میدن منم باید جواب بدم. ما درسی رو حذف نباید داشته باشیم، یعنی نمره 0 درصد خیلی تو تراز تاثیر منفی میذاره. خب و 100 درصد هم خیلی تاثیر مثبت میذاره، ولی انقدر نریم روی درس که تمرکز کنیم 100 بزنیم که بقیه تو نمره میانگین کمتر بیاریم. یعنی من تمرکز کردم مثلا رشته تخصصی تعمیر رو 100 بزنم، صدام میزنم، ولی انقدر وقت و انرژی رو گرفته اندو و پاتو و رادیو اینا رو همه از میانگین کمتر زدم، کلا دور خارج میشم. درست شد؟ خب این اپلیکیشن به شما این امکان رو میده که شما چیکار بکنی بتونی تو هر مقطعی ببینی که چند تا خوندی. حالا فرض کن اینجا رشته اون فردی که بود، حالا اسکرین شات رو دوستان گذاشتن، اندو بوده که تا این مقطع زمانی 10 تا سوال رو خونده که به شما میگه این 10 تا رو چند تا از اندو در سوالی، چند تا از اورتو، چند تا از تعلیمی، چند تا از جامعه‌نگر، چند تا از زبان. این در مجموع که البته 20 تا زبان رو چیکار کردیم؟ 20 تا زبان رو لحاظ نکردیم. زبان اصلا یه کاتگوری جداست که با ضریب 2 خیلی تاثیر سیگنیفیکنتی داره. برای همین از ابتدای دوره 10 تا سوال گفتیم، هر سه ماهی که داریم امتحان میگیریم از اون درسایی که تو دوره درک مفاهیم خوندید، زبان رو هم بعد 10 تا سوال جواب بدید که دائما نسبت به موضوع آگاه باشید. خب یه فلش کارت هایی هست که حالا جلوتر خدمت شما از صورت که میاد. پس شما تعداد پاسخ های صدی از 250 تا سال آزمون رو میتونید اینجا ببینید چه تعدادیه. مشاهده نمودار در دروسی که تارگت رو وارد کردید، یعنی شما وقتی نشون میده که مثلا من تو تمرین چند تا سال خوندم، همون مثلا فرض کنید من از 250 تا سال ببینید اینجوری برای خودم بودجه بندی کردم، یعنی شما مطالعه هدفمند، امتحان هدفمند، یعنی بودجه بندی هدفمند. مثلا الان من رشتم اندوه، من میدونم تو اندو 170 تا 180 تا رو باید جواب بدم. این 170 تا 180 تا کجا داره حاصل میشه؟ شما همیشه چرتکتون و جلوتون میشه. این اپلیکیشن داره این چرتکه شماست. یعنی مثلا میگم الان فصل 1 اندو رو خوندم، بعد به من میگه که شما از اول کلا تنظیم میکنی، میگه من از اندو با توجه به رشته تخصصی 19 تا جواب میدم، پس از 170 تا 19 تا رو دارم از اندو کسب میکنم، از جامعه نگر 9 تا رو کسب میکنم، از ترمیمی 16 تا سوالو میخوام جواب بدم، از جراحی بعضن بهتره 18 تا سوالو جواب میدم، پریو استادش خوب درس داده 18 تا سوالو جواب میدم، از پاتولوژی خیلی شاید نتونم خوب جواب بدم 12 تا سوال جواب میدم. اینا رو که شما جمع میزنید بعد هر آن نگاه کنید بگید من رو پاتو 12 تا سوال حساب کرده بودم تا بشم به این رنج برسم، یعنی شما باید یه جوری اینا رو تنظیم کنی که جمع جبری اینا نهایتا بشه اینقدر. ولی بعد از اول دوره میاد باشه که آقا من رو اندو 19 تا سوال حساب باز کردم جواب بدم. حالا بعد میمونه پاتو به عنوان مثال پاتو، من پاتو باید 12 تا، یعنی از این بودجه‌ای که گوشم 170 80 تا چند تا شد پاتو به دست از میاد 12. حالا این 12 تا پاتو از کدوم فصل و مباحث به دست میاد؟ مثلا 5 6 فصل اول که خیلی سوال خیزه، 5 6 فصل اول خودش 10 تا سوال داره، من 5 6 فصل اول رو میخونم 10 تا سوال اینجا جواب میدم. بعد در مورد اختلالات نمیدونم خونی، بیماری‌های خونی مثلا یه دونه سوال میاد، یه دونه از اینجا جواب میدم، یکم تو سیستم عصبی و تومورهای عصبی یه سوال میاد اینجا جواب میدم. من 12 تا رو اینجوری بودجه بندی کردم، یعنی خود شما میدونی که از اندو کدوم مبحثا میخوای امتیاز بگیری،
در رو اندو چند تا حساب کردی؟ رو پاتولوژی چقدر؟ زبان رو حساب کردم که آقا من زبانم با توجه که متوسط من بعد 10 تا سوال رو جواب بدم. 10 تا دقیقاً از این 170 80 تا من داره چی تامین میشه از زبان. زبانم رفتم تو این مدت نمونه سوالات سنوات گذشته رو دیدم، با خودم بودجه بندی کردم که این 10 تا زبان رو کجا کسب کنم، وکب بگیرم یا از کامپریهنشن. که حالا شما اون تدریس آقای دکتر رو که ببینید که خودشون هم دندان پزشک هستن، خب ایشون یه تریکایی داره، یه سرنخ‌هایی به شما داده که میتونید از اون شواهد و از اون دیتایی که ایشون به شما میده بتونید این 10 تا رو چیکار کنید، تامین کنید. پس هر کسی باید بدونه چه رشته‌ای میخواد، تو اون رشته چند تا رو باید درست جواب بده، این تعداد درست بودجه بندیش از هر درسی چند تا تامین میشه، تو اون درس هم اون تعدادی که روش حساب کرده چه فصولی و چه مباحثی تامین میشه، یعنی میشه آگاهانه. یعنی که من بیشم همه رو بخونم برام سعی جلسه نال چیار میتونم جواب بدم، میشه بلان. مثلا میگم من فصل پوسیدگی تعمیم رو میدونم، همیشه یه دونه تا دو تا سوال میاد، خب یه دونه حتمی میاد. این فصل رو من یه جوری خوندم که تمام تستاشو زدم بالا پایین کردم، مطمئنم که حتما میتونم اینو جواب بدم. حالا دوستانی که بانک سوالات هم الان به صورت درس به درس شما میتونید بگیرید، میتونید مثلا من دارم این سه تا درس ترمینی اندوپریور رو میخونم، حالا به عنوان مثال بانک سوال این سه تا درسم بگیرم، هر چی سوال اومده از اینا ببینم برم نگاه کنم کتابو. چون ببینید سوالات نامحدود نیست، بی‌نهایت نیست، یه حدی داره، معلوم میشه این جدول 10 تا مدل میشه سوال داد. تو اون سه هفته هایی که شما وقت داری میتونی خلاصه برداری کنی، میتونی بشینی سوالات بانک سوال رو زیرو رو کنی و نکاتش رو یادداشت کنی. توی فلش کارت خلاصه برداری، این فلش کارت جهت خلاصه برداری، بعد دقیقا بشه فلش کارت خلاصه برداری، اینو باید همکاران من ادیت کنن که معلوم بشه فلش کارت چی، فلش کارت خلاصه برداری که دقیقا ببینید کف خلاصه برداری شما همون نکاتی که از سوالات انتهای آزمونک‌ها انتهای هفته آزمونک‌ها می‌نویسید یا از بانک سوالات می‌نویسید. حالا کجا می‌تونید اینو بنویسید؟ تو این فلش کارت‌های خلاصه برداری. این فلش کارت‌های خلاصه برداری به شما این امکانو میده هم به صورت صوتی هم به صورت متنی بتونی برای خودت چیکار بکنی، اینجا سیف کنی که حالا الان با هم جلوتر میبینی. خب پس آزمونارم که اینجا شما داری که این رو میتونی بانک سوالات رو اینجا ببینی و سوالات تفکیکی رو، بعد خدمت شما شاید که نمره خود با سایر رقبا مقایسه بکنی و مقایسه میانگین قبولی در سال گذشته به نمره رقابتی عرفت که اونجا معادل سازی که هر سوال میکنی اینو هم چیه اونجا دارید. خب ثبت تارگت هم که حالا شما تو این اپلیکیشن مطالعه هدفمند یه راهنما داره که من اونجا توضیحاتشو دادم که به شما توضیح داده که الان رشته تخصصی که من دوست داشتم بخونم چی بوده، به عنوان مثال ارتودنسی. تو ارتودنسی خود ارتودنسی ضریب 3 داره، رادیولوژی ضریب 2 داره، جراحی ضریب 1 داره، مواد ضریب 1 داره و بقیه درسا که حالا اون زیر پایین‌تر هستش. حالا ما پیشنهاد دادیم که تو ارتودنسی اگه می‌خوای به این تارگت 200 تا 210 تا برسی 18 تا بعد خود ارتودنسی جواب بدی، 16 تا رادیو جواب بدی، 17 تا جراحی جواب بدی، 8 تا مواد دندانی تو اپلیکیشن. که شما تو هر لحظه ببینید تو هر تاریخی به شما میگه که چقدر شما ثبت کردی و چند تایی دیگه باید نیاز داری ثبت بکنی. که میگم تو راهنمای اپلیکیشن اینا رو چیکار میکنه کامل من اینا رو توضیح دادم. خب پس میانگین پاسخگوی تستای هر درسم که اینجا گفتیم چند تا رو شما جواب باید بدی که بعدا دوستان میدونم چه سوال میکنن. و ذرایب رو ذکر کردیم تو هر تخصصی، تو هر رشته تخصصی چه ذریبی رو شما باید در موردش آگاهی داشته باشید. خب توی فلش کارت خلاصه برداری یه دونه ایجاد فلش کارت، یعنی اینکه بیای خودت خلاصه برداری کنی، یه بارم بعدا میخوای مرور کنی تو نمایش فلش کارت خلاصه برداری. شما ببینید توی فلش کارت خلاصه برداری میام از اینجا چه به صورت صوتی چه به صورت متنی میتونی چیکار کنی؟ خلاصه متنی میشه نکات تست ها، نکات تست ها رو اینجا برای خود یادداشت کن که بعدا اون آخر رو فقط رو اینا هم فقط ورق بزنی مرور کنی اینا رو. خب ایجاد خلاصه هر درسه، ایجاد فلش کارت که صوتیه یا متنیه، و نمایش فلش کارت هم که خدمت شما چه برای مشاهده خلاصه که حالا میتونی اون متنی رو ببینی وایس های خودت هم گوش بدی. خب توی یادگیری و حفظ کردن میگن به صدای ضبط شده خودتون گوش بدید، خیلی توی یادگیری چیه تاثیر داره. ایجاد فلش کارت تو قسمت صوتیش
شما دستت رو نگه می‌داری، اون نکته‌ای رو که تو تست دیدی یا نکته‌ای که تو کتاب دیدی برای خود ضبط می‌کنی، این میمونه تا بعدم یه تو نمایش فلش کارت داری میری یه جایی میذاری هدفون رو تو گوشت، همون چیزایی رو که از فصل مثلا دوی اندو ضبط کردی همونا رو گوش میدی. این خیلی کمک میکنه به یادگیری. بعد یه چیزی هم که تو حافظه خیلی کمک میکنه که مطلبو به خودتون یا کسی یاد بدید. همینقدر که شما داری وایس ضبط میکنی انگار داری به یکی درس میدی، این باز به یادگیری شما کمک میکنه. پس اینا ببینیم که یه اپلیکیشنی که خیلی خیلی تاثیرگذاره. اما بجز این بحث‌های درسی و علمی، خدمت شما عزیزانم عرض کنم که مطلبی که هستش اینی که در این دوران رکود، جمود و رخوت که خب واقعا جامعه رو گرفته و شاید همه دنیا رو گرفته، نمونه‌های بارزش رو شما دیدید که رکود اقتصادی در سال 2008 در دنیا به وجود اومد. 11 سپتامبر 2011 که رفت به سمت جنگ افغانستان و به سمت جنگ خلیج فارس. جنگ خلیج فارس دو سال بعد 2013 ایجاد شد که دقیقاً اون سال من رزیدنت فکر کنم سال دوم دانشگاه تهران بودم و از اون سال 2013 تا الان که 2023 تقریبا قریب به 20 سال گذشته و تو این 20 سال همش ما فکر کردیم امروز جنگ میشه، فردا قحطی میشه، این شکلی میشه، اون شکلی میشه. حتی خیلی شرکتایی که میمدن در اندازه‌شی مثلا یه کاری انجام بدن، یه محصول وارد کنن، مثلا اون موقع ارز بود 4200 تومان یا 3000 تومان، گفتیم مثلا نمیشه. ولی تو همون مقطعی که ما فکر میکنیم نمیشه، خیلی شرکت ها افراد زیادی اومدن و خودشون رو جمع جور کردن و به قول معروف بارشون رو بستن. توی پاندمی کرونا در 2020 که تقریبا همه جای دنیا رو گرفته بود، نگاه میکنیم میبینیم مؤسسه‌ای به نام استایل ایتالیانو، اینا اومدن در خونه ها یه کارتایی رو چاپ کردن تحت عنوان اسپرسو که در حقیقت برای دندانپزشکا میفرستادن و بهشون یه آموزش‌های آنلاین میدادن. و توی اون مدتی که کرونا در اوج بود، این مؤسسه استایل ایتالیانو این ستاپش رو انجام داد و خودش رو جا انداخت و الان تو دنیای برند معتبری شده. یعنی در زمان‌های رخوت و رکود بهترین زمان برای سرمایه‌گذاری رو خودمونه، روی علممون، دانشمون، روی فهممون، روی ستاپ یه سیستم جدید، یه شرکت جدید، یه کار جدید، و این فرصت‌ها رو ایتیسی بتونه و این تهدیدها رو تبدیل به فرصت بکنه برنده است. قطعاً تو اون مقطع اونها هم درگیر پروتکشن بودن، درگیر درمان بودن، ولی از اون طرف به جای اینکه قصه بخورن و فکرای منفی بکنن، فکرای سازنده رو جایگزین کردن و اومدن اینو در حقیقت جایگزین کردن. و واقعا ما هیچ چاره‌ای نداریم جز اینکه کار سخت و سازنده رو مثل مردمان ژاپن بعد از جنگ جهانی دوم، این عکسی که می‌بینید بعد از جنگ جهانی دومه که مردم انقدر کار می‌کردن که توی مترو و ترن که نگاه می‌کنید همه خواب بودن، خواب غیر کنترل، یعنی حالت بیهوشی، ببینید در این لول کار کردن، یا در حالتی کار کردن که نگاه می‌کنید کف مترو خوابیده، کیفش هم گذاشته اصلا در حالت خودش نیست، یا این کسی که بنده خدایی که این شکلی خوابیده اصلا ببینید در چه کنترلی خوابیده، اصلا یعنی هیچ کنترلی نگاه بر اعضا و جوارش نداره، خستگی زیاد، یعنی با کار و تلاش زیاد و سازنده است که ما میتونیم آینده خودمون رو بسازیم. ببینید ما هر جای دنیا که باشیم بالاخره باید با کار زیاد و فعالیت زیاد و با اون چیزی که در درون خودمون ایجاد میکنیم، درون خودمون علاوه فکری، علمی، معرفتی و اون چیزی که در جوهرمایه خودمون ایجاد میکنیم که میتونیم ارزش ایجاد کنیم. یعنی شما اگر هر جای دنیا باشی، اینقدر درس خونده باشی، اینقدر مطالعه کرده باشی، آخرین مقالات روز رو خونده باشی، آخرین تکنولوژی روز رو بلد باشی، بتونی خودت رو تطبیق بدی با علم روز، حتما میتونی برای خود یه جایگاهی ایجاد کنی. و الا چون چه اینجا باشی، چه جای دیگه دنیا باشی، اگر علم کافی نداشته باشی، اگر توانمندی‌های فردی خوبی نداشته باشی، با علم روز و تکنولوژی روز آشنا نباشی، قطعاً اونجا هم نمیتونی برای خودت یه فضایی رو ایجاد بکنی که مثبت باشه و سازنده و رو به رشد باشه. پس بنابراین کار سخت و سازنده است که امروز من نوعی رو به عنوان یه فردی که حالا درس میخونم، ریسرچ میکنم، تحصیل میکنم، مطالعه میکنم، مطرح میکنه. لذا از شما دوستان و همکاران عزیزم خواهشی که دارم اینه که شما تلاش و پشتکار و سخت کوشی رو جایگزین افکار منفی بکنید. ایاتون باشه گفتیم که در حافظه و فراموشی یه عاملی که خیلی مؤثر عوامل مداخله گرن، اخبار سیاسی و اقتصادی منفی به عنوان عوامل مداخله گر نمیذارن شما اصلا از حافظتون خوب کمک بگیرید.
اونها میان مداخله میکنن و تأثیر منفی میذارن در یادگیری شما و حفظ کردن شما. میگم شما برای اینکه بتونید ارزش‌هایی رو برای خودتون ایجاد کنید که هر جای دنیا هستید بتونید کارآمد باشید، نیازمند اینه که در روی خودتون و روی علم خودتون، توانمندی خودتون، دانش خودتون کار بکنید و هر جای دنیا برید و درس بلد باشید. جایی نیست که شما برید بگید آقا دیگه درس خوندن لازم نیست، اینجا همینجوری شما میتونید بیاید داخل. حالا تازه یه جایی هستش که ما میگیم بعد این کتاب‌ها رو شما بلد باشی برای فلان امتحان، ولی نگاه می‌کنیم می‌بینیم کشوری اساسا دیگه به کتابم کار نداره. میگه اومدی اینجا امتحان میدی، من از باندینگ ازت سوال می‌کنم، تو می‌خوای کتاب اشیم رو خونده باش، می‌خوای کتاب آرت رو خونده باش، می‌خوای کتاب سامیت رو خونده باش، می‌خوای کتاب گلدشتین رو بلد باش، هر کتابی بعدی من کار ندارم، من تا باندینگ سوال می‌کنم، اگه بلدی جواب بده. بعدن حالا ممکنه یه جایی شما یه مطلبی بگی بگن حالا رفرنست کجاست که این که داری میگی یه ذره فرق می‌کنه با دیدگاه ما، این کتاب من گلدشتینه، کتاب من اشیمه، و بعدم خب نگاه می‌کنن. پس بنابراین شما باید علم رو بلد باشی و این میسر نمیشه با کار سخت و سازنده و سخت کوشی. که اگه یادتون باشه تو مشاوره قبلی گفتیم 10000 ساعت کار مفید علمی و عملی لازمه که انسان توی اون مسیری که دوست داره به موفقیت برسه، به شکوفایی برسه و صاحب نظر بشه، صاحب کانسپت بشه. 10000 ساعت اگه یه گل فروشی میخواد گل فروشی موفق بشه باید کار کرده باشه، حالا انقدر مطالعه کرده باشه گل‌های مختلف آسیایی، آفریقایی، نمیدونم سرما، گرما، نمیدونم چجوری تقویتشون کنه. اون کسی که مکانیکه با 10000 ساعت کار مفید کرده باشه، اونی که رشته دقیقاً پزشکی میخونه اون باید 10000 ساعت رو کار کرده باشه. و ما با این زحمت و پر کردن این 10000 ساعت کار مفیده که میتونیم به خواسته هامون و اهدافمون برسیم. خب تشکر میکنم از توجه شما، از حوصله و صبر و بردباری شما دوستان خوبم. امیدوارم که این مطالب براتون خوب جا افتاده باشه. یه جوری برنامه‌ریزی کردیم که شما بتونید که خیلی دقیق و جامع اون بازه‌های مرور رو که حافظه طولانی مدت و دراز مدت شما رو تقویت میکنه چیکار کنید در نظر داشته باشید. و خدمت شما عرض شود که این مهمترین موضوعیه که شما باید توجه کنید که بعد از 7 بار خوندن به تسلط کامل و 100% برسید. شما میتونید با اپلیکیشن خدمت شما شد که مطالعه هدفمند، یه قسمتی داره برای ارسال پیام که بیشتر مخصوص دوستانی که اندروید دارن. دوستانی که اندروید دارن پس تو اپلیکیشن مطالعه هدفمند میتونن به من پیام بدن و سوالاتشون رو مطرح بکنن. اگر دوستانی که بس اینایی که اندروید هستن، اما دوستانی که iOS هستن اینا هم میتونن توی تلگرام به من پیام بدن به خط مشاوره 0921-360-3600. ولی با توجه این که خب فیلتر شکن اینا میخواد یه ذره اینو من دیرتر اگه جواب میدم پیشاپیش عذرخواهی میکنم. پس 0921-360-3600. پس شما با اینا میتونید با من در تماس باشید. حالا اگه باز دایرکت اینستاگرام هم به این پیام بدید جواب میدم. خدمت شما عزیزانم عرض کنم که هر سوالی بود برای بحث‌های آموزشی و مشاوره‌هایی که الان در مورد روش درس خوندنه، شما با شماره 0912-93-777-822 سرکار خانم وکیلی پور میتونید اگه با سوالی دارید تماس بگیرید و با ایشون بپرسید. یعنی شما بحث‌های به عنوان کارشناس آموزشی باید با این دوستان صحبت بکنید، با من کارشناس آموزش، ولی با من بیشتر مسائل فردی خود شماست که آقا مثلا من اومدم این برنامه رو فهمیدم، برای فهم برنامه باید با ایشون صحبت کنید. خب ولی برنامه رو فهمیدم، ولی حالا اینجا من دوچاری موضوعی شدم، یه مودیفیکیشنی لازم دارم، این مودیفیکیشن رو چجوری اعمال کنم؟ وقتی به من میگید. برای همین برای فهم برنامه، برای اینکه سوالاتی که در مورد چارچوب برنامه دارید این فیلمو ببینید و با خانم وکیلی پور، خانم اشرفی و همکاره دیگه که کارشناس آموزش هستن صحبت بفرمایید. ولی اگر یه موضوع خاصی بود که مودیفیکیشنی باید اعمال میشد که من کمک میکردم، اون رو به من بفرمایید، حتما در خدمت شما هستم. آدرس اینستاگرام من هم هستش که @dr_castrotabari. اینجا میام تو هر کدوم از اینا به من پیام بدید، من همه پیامامو جواب میدم، فقط یه ذره حوصله و صبر و بردباری به خرج بدید. میگم اونم بیشتر منوط به اینکه مسائل فردی و شخصی، یه جایی که گیر کردید، دوچار یه چالشی شدید، علاوه ذهنی، علاوه تمرکز، خانوادگی،
نمیدونم و بحث‌های این تیپی، اینا رو به من شما در میون بذارید، من چه حضوری چه تلفنی چه به صورت پیام به شما کمک میکنم. ایشالله که اینا رو خوب مطالعه کنید، متوجه بشید. باز اگه جایی لازم بود که من توضیح بیشتری بدم بگید، من حتما این کار رو انجام میدم. تشکر میکنم از صبر و بردباری شما دوستان خوبم، براتون آرزوی سلامتی و موفقیت دارم و موفقیت شما رو موفقیت خودم میدم.